عجم از نغمه ام آتش به جان است، صدای من درای کاروان است. عجم از نغمه ام آتش به جان است، صدای من درای کاروان است. خدا را تیزتر خوانم چو عرفی، کی ره خوابیده و محمیل گران است. خودی را تیزتر خوانم چو عرفی، کی ره خوابیده و محمیل گران است. خودی را تیزتر خوانم چو عرفی، کی ره خوابیده و محمیل گران است. خودی را تیزتر خوانم چو عرفی، کی ره خوابیده و محمیل گران است. کی ره خوابیده و محمیل گران است.